رسیدیم به انتهای رج 17. آخرین پای دوبل ادغام رو میزنم، 2 تا نخ میگیرم. ببینید از این 2 تا پای سوبل که اینور بافته شد و پای دوبل بافته نشده، دورش پای دوبل نیمه میبافم و دوباره 2 تا نخ میگیرم، پای سوبل بعدی رو که بافته نشده میگیرم و دورش پای دوبل نیمه میبافم و 3 تا نخ مونده رو با هم ادغام میکنم. به ابتدای رج بست میزنم، 3 تا زنجیر. ببینید بافت رو برگردونید. ما باید پشت باف، یعنی این پای کوتاه هایی که میبینید، ببینید من الان این پای کوتاه مورد نظرمه، این 2 تا نخ. در مورد بعدی ببینید کاملا این 2 تا نخ واضحه. در مورد بعدی این 2 تا نخ واضحه. ما روی این پای کوتاه باید پای کوتاه ببافیم. این 2 تا نخ رو میگیریم، یه نخ از توش میکشم بیرون و بافت رو انجام میدم. یعنی یه چیزی مثل بست زدن، یا میتونید پای کوتاه بافید یا بست، فرقی نمیکنه. 4 تا زنجیره میزنم به عنوان پایه دوبل، 3 تا زنجیره به عنوان حد فاصل و همینجا ببینید روی پایین ترین زنجیرم که اینجاست یه پای بلند باید ببافم. در مورد بافت پای بلند، در مورد گرفتن این نخ، ببینید اگه این نخ رو به تنهایی بگیرم، چون نخ من مکروم است مشکلی پیش نمیاد، ولی شما اگه بخواید با مرسریزه یا نخهای نازکتر ببافید بهتره هم اینو بگیرید هم کناریشو، یعنی 2 تا نخ توی قلاب گرفته باشید و پایه بلند رو ببافید. به این شکل میشه. بعد 3 تا زنجیره میزنیم، میایم پشت گلبرگمون. اگه خاطرتون باشه این پای دوبل بود، اینم پای دوبل بود. 2 تا نخ از پشت پای دوبل میگیریم. من نمیخوام کل پای دوبل رو بگیرم که بعد از این ور نخ دیده بشه. پس میام 2 تا نخ از پای دوبل رو میگیرم و یه پای کوتاه میبافم. به این صورت میشه. 3 زنجیره میزنم و حالا دوباره باید دور این پای کوتاه اینجا بافت انجام بدم. پس یه پای دوبل باید میبافتم، چون اینجا برای بافت قبلی من 4 تا زنجیره زده بودم، یعنی معادل پای دوبل هستش. پس ببینید من این 2 تا نخ پای کوتاه رو میگیرم و یه پایه دوبل میبافم به این شکل. پای دوبل رو که بافتم 3 تا زنجیره میزنم، از اولین مرحله کور کردنش یه پایه بلند میبافم، درسته؟ یه چیزی شبیه این به دست میاد و 3 تا زنجیره میزنم، میرم پشت پایه گلبرگم، از 2 تا نخ پایه دوبل رو میگیرم و یه پایه کوتاه میبافم. ببینید بافتمون کلا پشت کار هستش و به این ترتیب پیش میره. مجدد 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا نخ دور قلاب، میرم سراغ این پای کوتاه، 2 تا نخش رو میگیرم و یه پایه دوبل میبافم. 3 تا زنجیره میزنم، از اولین قسمت کور کردن پای دوبلم یه پایه بلند میبافم و مجدد 3 تا زنجیره و پشت گلبرگ، درسته، 2 تا نخ پایه دوبل رو میگیرم و پای کوتاه میزنم. پس ببینید
رو قسمت پای کوتاه ها ما پایه وی شکل درست میکنیم، پشت گلبرگ هامون پایه کوتاه میزنیم. بافتمون به این شکل رج 18. ببافید تا انتهای رج 18. بر بست انتهای رج برمیگردیم. به انتهای رج 18 رسیدیم. بعد از اینکه بست پشت گلبرگ رو زدم 2 تا نخ میگیرم دور قلاب و از سومین زنجیره از این قسمت پایه دوبل میبافم. درسته، همینجا یه زنجیره همینجا یه پایه کوتاه. ببینید این 2 تا نخ از پایه کوتاه پشت گلبرگ رو میگیرم و یه پایه کوتاه میبافم. به این شکل میشه. 4 تا زنجیره میزنم. باید داخل این فضاهای وی شکل ذرتی ببافیم. من چون ذرتیم رو با 4 تا پایه بلند میبافتم 4 تا پایه بلند میبافم. اگه شما 5 پایه بلند بافته بودید که طبق روش خودتون پیش برید، چون اندازه ذرتیامون در طول بافت این ماندالا یکسان باشه. خب ذرتی رو میبندم، 4 تا زنجیره میزنم. روی این پایه کوتاه پشت گلبرگم یه پایه کوتاه میزنم. مجدد 4 تا زنجیره و رو داخل فضای وی شکلمون پایه ذرتی با 4 تا پایه بلند. 2 3 و 4. ذرتی رو میبندم و مجدد 4 تا زنجیره میزنم و روی پایه کوتاه پشت گلبرگ یه پایه کوتاه میزنم. کارمون به این صورت پیش میره. ببافید تا انتهای رج 19. رج 20 رسیدیم. بست انتهای رج 19 رو میزنم. ببینید 2 تا نخ پای کوتاه اول رو میگیرم و بست میزنم. خب همجای زنجیره میزنم. رج 20 مشابه رج 17 هستش، یعنی ما دور این ذرتی ها باید گلبرگ ببافیم. پس مثل همون عمل میکنیم. یه پایه متوسط، 3 تا پایه بلند، یه پایه بلند طویل، یه پایه دوبل، 2 تا زنجیره پیکوت میسازیم و سمت دیگه ذرتی به قرینه اون سمت پایه دوبل میبافم، پایه بلند طویل، 3 تا پایه بلند، و یه پایه متوسط. خب ببینید اینجا الان به مرحله میرسیم که ما باید 2 تا پایه بلند نیمه ببافیم دور این قسمت. یعنی ببینید این هفته‌ای که وی که زیر پای ذرتی درست کرده بودیم، یه بار این سمت رو میگیریم، یه بار میریم پای ذرتی بعدی این قسمت رو میگیریم و پای دوبل ادغام میسازیم. پس من 2 تا نخ دور قلاب میندازم، این پای وی شکل رو میگیرم، یه پای دوبل نیمه میبافم، دوباره 2 تا نخ.
میرم سراغ پای ذرتی بعدی، قسمت وی شکلش رو میگیرم و یه پای دوبل نیمه میبافم. این 3 تا نخ رو با همدیگه یکی میکنم. به این شکل 8 میشه. مجدد دور این پای دوبل عین این گلبرگ رو انجام میدم. ببخشید، از پایه متوسط باید شروع کنیم. اول پایه متوسط، 3 تا پایه بلند، و برای اینکه حالا فیلم خیلی تکراری نشه من میگم اینو فقط. یه پایه بلند طویل، یه پایه دوبل، 2 تا زنجیر پیکوت این سمت هم به قرینه این سمت انجام میدیم. بعد دوباره پایه دوبل ادغام رو دور این قسمت و این قسمت انجام میدیم. ببافید. اگه فکر کردید که احتیاج دارید بیشتر توضیح داده باشه به رج 17 برگردید و رج 17 رو مجددا نگاه کنید. برای بست انتهای رج 20 برمیگردیم. خب دوستای عزیزم، ببینید رج 20 رو بافتم، به این شکل در اومد. حالا باید بست انتهای رج رو بزنم. بعد از اینکه این هشتی رو ایجاد کردم میرم ابتدای کار یه بست میزنم. همینجا 3 تا زنجیره میزنم. ببینید رج 21 دقیقاً مشابه رج 18 هستش. من اینجا البته آموزشش رو میدم، ولی بدونید که همون کار رو، همون طرز بافت رو ما باید انجام بدیم. میریم پشت کار، اون پای کوتاه رو میگیریم. اگه یادتون باشه توی رج 18 ما این 2 تا نخ رو به صورت 2 تا خط موازی داشتیم، ولی اینجا به صورت ضرب داره. ببینید به این شکله. من قلاب رو میکنم، این 2 تا نخ رو میگیرم، یه نخ ازش رد میکنم و همینجا یه پایه کوتاه میبافم. درسته؟ بعد 7 تا زنجیره میزنم. 2 3 4 5 6 7. 4 تاش به عنوان پایه دوبل، 3 تاش به عنوان حد فاصل. بعد توی اولین زنجیرم که بازم طبق من گفتم 2 تا نخو بگیرید شما، یه پایه بلند میبافم به این صورت. بازم همون فرم وی شکل رو ایجاد کردیم که توش قراره تو رج بعد ذرتی ببافیم. 3 تا زنجیره میزنم، میایم پشت گلبرگمون، پایه های دوبل. ببینید یه نخ از این پایه دوبل میگیرم، یه نخ از این پایه دوبل که بافتم دیگه این سمت اصلا دیده نمیشه، به صورت مخفی انجام میشه. یه نخ میگیرم، یه پایه کوتاه میبافم و 3 تا زنجیره دیگه میزنم. مجدد میرم اینجا. ببینید اینجا همون حالت ضرب در رو من دارم، الان بهتون نشون میدم. 2 تا نخ میگیرم چون قراره پای دوبل ببافم. این 2 تا نخ هستش، قلبم درست اگه بگیره، این 2 تا نخ پایه دوبل میبافم و 3 تا زنجیره میزنم. توی اولین قسمت کور کردن پایه دوبلم یه پایه بلند میبافم، 3 تا زنجیره میزنم. مجدد میام پشت پایه های دوبل گلبرگم، یه نخ از این میگیرم و یه نخ از اجازه بدین این نخ اگه گرفته بشه و پایه دوبل بعدی، این 2 تا رو با هم میگیرم و یه پایه کوتاه میبافم. ببینید کارمون به این شکله، دقیقاً مشابه رج 18. بازم بافتمون پشت کار هستش. ببافید. برای ادامه بست میرسم خدمت. دوستای قشنگم، رسیدیم به انتهای رج 21. آخرین زنجیره ها رو که زدم بست میزنم به 3مین زنجیره از
فرم وی شکلی رو که ساخته بودیم. وارد فضای وی شکل میشم، یه بسته دیگه میزنم، یه زنجیر. ما الان به مرحله رسیم که باید این ذرتی ها رو ببافیم. پس من چون همیشه با 4 تا پای بلند ذرتی میبافتم، همون تعداد رو رعایت میکنم. 4 تا پای بلند میزنم. شما اگه 5 تا زده بودید با همون تعدادی که همیشه زده بودید رو ببافید که ضخامت ذرتیاتون یکسان بشه در طول بافتتون. ذرتی رو میبندم. ببینید تنها تفاوتش با رجای قبلی مشابه اینه که اونجا ما 4 تا زنجیره میزدیم، اینجا 5 تا زنجیره میزنیم. 5 تا زنجیر. و بعد میام پشت گلبرگ به روی پای کوتاش یه پای کوتاه میبافم و مجدد 5 تا زنجیره میزنم و مجدد تو این قسمت ذرتی میبافم با 4 تا پایه بلند. همین روش رو ادامه بدید تا انتهای رج 22. قبل از اینکه بریم رج 23 رو آموزش بدیم، خواستم این ماندالا رو که مقدار زیادیش بافته شده خدمتتون نشون بدم. همین ماندالای گابریل رو من با مرسریزه بافتم و خیلی زیباست و خیلی ظریف تشکیل میشه. ما الان توی این مرحله هستیم، یعنی این ذرتی رو بافتیم و قراره گلبرگ دورش رو توی رج 23 ببافیم. میخواستم نشونتون بدم که ظرافت کار و تفاوت کار رو با نخ مکرمه ببینید. خب شروع رج 23 رو با بست انتهای رج 22 میزنیم. یعنی من میام نخ دور این ابتدای دو نخ اول ذرتی رو میگیرم و بست میزنم. خب اگه یادتون باشه ما همیشه از این قسمت کار شروع میکردیم که گلبرگ رو میبافتیم یه پای متوسط 3 تا پای بلند داریم. ما الان خودمون رو باید برسونیم به همین موقعیت. پس من با بست، یعنی ببینید دونه دونه میریم روی زنجیرها، قلاب رو وارد زنجیره میکنم، یه بست میزنم، وارد زنجیره بعدی و بست میزنم. با زنجیره میریم جلو، داخل زنجیره قلاب رو میکنم و میریم جلو، بست میزنیم تا در نهایت برسیم به این موقعیت. الان رسیدیم به ابتدای این قسمت 5 زنجیره و حالا بافت گلبرگمون رو شروع میکنیم. بافت گلبرگمون هم که به این صورت بود: اول یه پای متوسط، بعد 3 تا پایه بلند، بعد یه بلند طویل و یه پایه دوبل، 2 تا زنجیره میزنم و پیکوت و مجدد توی سمت دیگه پایه ذرتی پایه دوبل میبافم، پایه بلند طویل و 3 تا پایه بلند، سومین پایه بلند و یک پایه متوسط. خب 2 تا نخ میگیرم. حالا پایه های دوبل نیممون رو روی این نخ، یعنی دیواره وی شکل همین ذرتی که دارم دورش گلبرگ میبافم و میگیرم، یه پایه دوبل نیمه میبافم، دوباره 2 تا نخ میگیرم، رو دیواره ذرتی بعدی یه دوبل نیمه میبافم.
3 تا نخی که مونده رو با هم یکی میکنم. این فرم 8 اینجا تشکیل میشه. مجدد میرم دور 5 زنجیره بعدی همون گلبرگ رو انجام میدم. پایه متوسط، 3 تا پایه بلند، پایه بلند طویل، پایه دوب، 2 تا زنجیره میزنم پیکوت، 2 زنجیره تشکیل میدم. بعد این سمت کار هم به قرینه این سمت پایه دوب، پایه بلند طویل، 3 تا پایه بلند و 1 پایه متوسط. و دوباره دوبلای نیمه رو دور این دیواره و این دیواره از ذرتی تشکیل میدیم. پس رج 23 به همین صورت ادامه پیدا میکنه تا انتهای رج ببافید. برای بست انتهای رج برگردیم.